سلام، فریبا رجوی هستم. امروز در خدمتتون هستم با یک غذای پرطرفدار به نام گرانولا. گرانولا کلاً اصلش از مرکز اروپا اومده و بعداً به آمریکا و الان هم خب به کشور ما اومده و روزمره خیلی از جوانایی که دنبال غذاهای خیلی فانتزی و جدید هستن از این غذا استفاده میکنن. این غذا نه تنها پرطرفداره به خاطر طعم بسیار خوشمزه‌ای که داره، یکی از دلایلی که خیلی این پرطرفداره این هستش که این غذا حاوی یک مقدار زیادی فیبر هست و مواد مقوی. ما از موادی مثل مغز گردو، مغز پسته، میوه های خشک و عسل و کشمش توی این استفاده میکنیم که تمام اینا بسیار برای سلامتی مفید هستن. خود جوی دوسر و سبوس دوسر که من توی این استفاده کردم حاوی مقدار بسیار زیادی فیبر هست که برای کاهش قند خون و کلسترول بسیار مفیده. پس با هم دیگه بریم تا طرز پخت این رو یاد بگیریم. اول از همه فرمو با دمای 180 درجه سانتیگراد گرم میکنم. بعد در ادامه کاغذ روغنیمو کف ظرف مخصوص فر پهن میکنم و 3 مدل جویی رو که داشتم و داخلش میریزم. عسل رو بهش اضافه میکنم. بعد میرم سراغ آب میوه و روغن مایه رو بهش اضافه میکنم و مواد رو خوب مخلوط میکنم تا همه موادمون به روغن و عسل و آب میوه آغشته بشه. مواد گرانولا رو میذارم توی فر تا برای مدت 20 دقیقه رست بشه. وقتی گرانولا رو توی فر گذاشتم، در این مابین شروع میکنم به خرد کردن مغز گردو. و حالا پسته رو روی همین تخته خورد میکنم. پسته هامو زیاد خورد نمیکنم چون کلا من تکه های درشت پسته رو به تکه های ریزش توی رسیپیم ترجیح میدم. ادویه‌ها که شامل چوب دارچین، جوز هندی و میخک هست رو داخل هاون پودر میکنم و کنار میذارم. بعد از اینکه گرانولامو از توی فر در میارم، پسته و گردومو بهش اضافه میکنم. مغز گردو و مغز پسته زمان پخت خیلی کوتاه‌تری نسبت به جوی دوسر دارن و اگر من همه مواد رو اون اول با هم بریزم، مغز پسته و گردو میسوزه و گرانولای منو تلخ میکنه. در آخر ادویه هامو روش میریزم و خوب همش میزنم. بعد دوباره برای 15 دقیقه توی فر میذارمش تا پسته و گردو هم رست بشه. بعد از اینکه گردو و پسته هم رست شد، موادم را از توی فر در میارم و اجازه میدم که حدود نیم ساعت کاملا خنک بشه. در آخر کشمش رو بهش اضافه میکنم و بعد میوه های خشکم رو هم میریزم و همه رو با هم مخلوط میکنم. همونطوری که دیدین درست کردن گرانولای خونگی خیلی ساده است و در ضمن میتونین ادویه‌های دلخواه خودتون رو بهش اضافه کنین و با سلیقه خودتون هر طعمی رو که دلتون میخواد بهش بدین. خب دوستای خوبم، من گرانولام آماده شده. من اینو داخل شیشه ریختم و میتونم به مدت 3 ماه توی فریزر نگهش دارم. این گرانولا رو میشه توی خیلی از رسیپی‌ها و غذاها استفاده کرد، مثل سالاد، صبحونه و دسر.
انشالله توی یه بلاگ دیگه در خدمتتون هستم با چند تا رسیپی خیلی خوب با گرم. خوش باشید.